پس از توقف جنگ میان گروه طالبان و نیروهای آمریکایی، طالبان حملاتشان را بر نیروهای افغان ادامه دادند. این حملات باعث کشته شدن شماری از سربازان افغان و غیر نظامیان شده و نگرانی‌های را هم در پی داشته است. در تازه‌ترین مورد، حین حمله طالبان در ولسوالی نهر سراج هلمند بر یک پایگاه نظامیان افغان، نیروهای آمریکایی نخستین حمله‌شان را از بهر حمایت از نیروهای افغان در این ولسوالی بر طالبان انجام دادند که هدف این حمله خونسازی حمله طالبان بر نیروهای افغان گفته شده است. سخنگوی ناتو هشدار می‌دهد در صورت که طالبان دست از حمله‌های غیر ضروری بر ندارند، به دفاع از نیروهای افغان خواهند پرداخت. ما از طالبان می خواهیم که حمله های غیر ضروریشان را متوقف کرده و به تعهدشان عمل کنند. همان گونه که ما واضح ساختیم، در صورت نیاز از شرکای ما دفاع خواهیم کرد. واضح بگویم ما به صلح متعهد هستیم و در این حال دفاع از نیروهای امنیتی افغان را مسئولیتمان می دانیم. از سوی هم دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در تماس تلفنی با معاون سیاسی گروه طالبان در قطر در مورد توقف خشونت ها صحبت کرده و این گفتگوها را خوب توصیف کرده است. من امروز با رهبر گروه طالبان صحبت کردم. گفتگوی خوبی داشتیم. ما توافق کردیم که خشونت نباشد. ما خشونت را نمی خواهیم. خواهد دیدیم که چه اتفاقی می افتد. آنها با دولت افغانستان توافق می کنند. اما خواهد دیدیم که چه اتفاقی می افتد. در حقیقت ما صحبت های خوب با رهبر طالبان داشتیم. ریاست جمهوری هم صحبت‌های رئیس جمهور آمریکا را با معاون سیاسی طالبان از بحر زمینه‌سازی آغاز گفتگوهای میان افغانان مؤثر می‌خواند. تماسی که برقرار شده، تاکید بیشتر ایالات متحده آمریکا بر این بوده که طالبان شرایط موافقتنامه را عملی بکنند، از خشونت دست بکشند، وارد مذاکره با دولت افغانستان شوند. در این میان شماری از سناتوران آمریکایی هم نگرانی های از پنهانکاری برخی جزئیات توافقنامه صلح میان آمریکا و طالبان از سوی وزیر خارجه آمریکا دارند. سناتوران آمریکایی میگویند سند هایی که با آنان فرستاده شده شامل مسائلی نمی شود که پامپیو به زبان گفته است. من تمام سندهای فرستاده شده را خواندم. در آنها چیزهایی که پامپیو گفته است هیچ وجود ندارد. ما نگرانی های در مورد توافقنامه صلح داریم. چیزهایی که پامپیو گفته است هیچ در این سندها وجود ندارد. باید مردم آمریکا از تمام جزئیات این سندها با خبر شوند. بر بنیاد توافق آمریکا و طالبان در دوران کاهش خشونت ها قرار بود بر پایگاه های نظامیان افغان حمله نکنند، اما پس از این هفته طالبان با نخستین حمله بر یک پایگاه نظامیان افغان جواب نظامی از سوی آمریکا دریافت کردند که به ظاهر ادامه جنگ گفته می شود.